این یک مرثیه شعری که با مناسبت مرگ ناهنگام بابای امیری که یک عمر خدمتش با مرد و زن ایدیارمان با خرد و بزرگ ایدیارمان در شفاخانه ولسوالی اشکاشم رسیده. البته این مرثیه را میخوانم تسلای دلی بیمار برای مدلا جان پسرشان و تغم نور، همچنان نجیب جان و عطا جان که از تخار میمانی ماست به یادگار باشد. تشکر. خدایا چشمهای غم بخش کرد، وای به چشمی خستگان تانم بخش کرد. روا اصلا نداریم از شقاوت که خون در سینه ای آدم نبخش کرد. وای فلک تیری زدی راست میانی جیگرم، کردی خانه بر خدا حوصله و بالو پرم. ریختی خاکی سیاه بردیده و فرقی سرم، حسرتا از من زاد و این دلی پر شررم. رفتی پدر تو عجب از دیده و از نظرم. محمد از بابتی تو خم زده چون زار و زبون، عشقی از دیده ای نور می رود رودی جیون. قلبی نجیب غمت چوک شده همچو درون، لکه داغی غمت مستی گلی لاله بخون. قلمت داغ زده در سینه و دور برم، قلمت داغ زده در سینه و دور برم. خی فلک تیری زدی راست میانی جیگرم، کردی خانه بر خدا حوصله و بال و پرم. به عذورت پدرم زندگی زیبا نشود، در نبودت نمکی خندگی تینا نشود. برخ جامعی شا دی وطنی ما نشود، دردی شبگیری تو در سینم دوا نشود. حیدر بردنی پر پر شده ای خون جیگرم، حیدر بردنی پر پر شده ای نوحگرم. های فلک تیری زدی راست میانی جیگرم، کردی خانه بر خدا حوصله و بال و پرم. راحت دوست با فیل دو سپا
بخا میخواهم آبی کوثر بدها نچو شفا میخواهم بابی جنت برخط همچو رسا میخواهم قربی تو پیشی ابیبانی خدا میخواهم این کیم دردی من از روی صداقت میگرم این کیم دردی من از روی صداقت میگرم های فلک تیری زدی راست میانی جیگرم کردی خانه به خدا حوصله و بال و پرم ریختی خاکی سیاه بردیده و فرقی سرم حسرت ها از من ایزار و این دلی پرشررم رفتی پدر تو وجب از دیده و از نظرم رفتی پدر